شاید الان بگی پریمیر چیه اصلا؟ چرا باید یادش بگیرم؟ نگران نباش، تو تنها نیستی. حالا بیا با هم ببینیم پریمیر چیه و چرا همه دارن عاشقش میشن. پریمیر یه نرم افزار فوق العاده است که باهاش میتونی ویدیوها رو مثل یه حرفه‌ای تدوین کنی. یعنی چی؟ یعنی هر فیلمی که تو اینستا، یوتیوب یا حتی تیزرهای تبلیغاتی میبینی احتمالاً با پریمیر ساخته شده. میخوای چند تا مثال بزنم؟ کلیپ های خفن یوتیوبرها، فیلم های کوتاه جشن تولد، ویدیوهای تبلیغاتی که واقعاً چشم‌نوازن. پریمیر بهت این قدرت رو میده که بتونی هر ایده‌ای که تو ذهنت دارید تبدیلش کنیم به یه ویدیو زنده و جذاب. این دوره کاملا رایگانه. میپرسی چرا؟ چون میخوام بهت نشون بدم که حتی با چند دقیقه آموزش ساده چقدر میتونی پیش بری. نگران نباش، من کنارت هستم تا قدم به قدم بریم جلو. شاید بخوای بدونی قسمت بعدی قراره چه اتفاقی بیفته. آماده شو که نرم افزار رو نصب کنی و بریم تو دنیای پریمیر. راستی دوست داری بدونی چجوری یه پروژه ساده بسازی؟ پس حتما دوره رو ادامه بده.